دوستای عزیز چی حال دارین؟ خوب است انشالله. خوش آمدین دوباره در چینل ما. امروز حالا بسیار زیاد دیگه بیزی بودیم، مصروف بودیم از در امریکا. خب مصروفیت ها بسیار زیاد است، یک روز اپاینتمنت است، یک روز دیگه یک کار دیگه است. امروز زیاد اویل چینج داشتیم دیگه، موتر اویل چینج کردیم، بعد از باز اپاینتمنت رفتیم، زیاد دیگه مصروف بودیم. انشالله جور باشین، صحت داشته باشین، همگی خوب باشن. همیشه خانم ماما چی میکنه؟ چی میکنه اینا خانم؟ خوب است انشالله. سلام دوستای عزیز، انشالله که همتون خوب باشین. امروز دیگه قسم که نوید جان گفت زیاد ما مصروف بودیم و نشد دیگه که براتون یک ویدیوی آشپزی بونیم. ما دیگه برای خودم کدوم چیز پخته کرده خانم، ما دیگه برای خودم یک چیزی که بسیار همونطور ساده دیگه آسان دیگه پخته کرده. چیپس هست دیگه، یک چیپس میکنیم. چیپس هم یک چیز خوب است دیگه که چیز بد نیست. دیگه زیاد پیدا داریم به خاطر ازی که از هیچ کده خوب است دیگه. خوب شما تو چیپسک های دراز همه تو نازک خدا دمه قسم خوش داری مزدار پخته کردی به خدا. میتونی خانم عزیز شما که هستین یک دقیقه دیگه یک چیز جور میکنین. گفتم باش که دوستای دفعه ببینه که ما که هستیم دیگه بسیار آدم های بیکبر هستیم، یعنی not به انگلیسی میگن we are not picky so we can eat anything you know. so دیگه این تو گپاست دیگه. خب قصه کنین دیگه، شیشه گپاست. امروز از خستگی ها چطور بودین خانم؟ والا بسیار امروز خسته شده بودیم دیگه. نمیشه که از بیرون دیگه هر شب هم یا هر وقت هم نمیشه که آدم از بیرون بخوره، چرا که اینجا میفهمین که به نان بیرون عادت کنه آدم دیگه بسیار زیاد چاق هم میشه و به صحت هم زیاد بله از خاطر دیگه هر چیزی که در خانه تیار شده هم خوب است که آدم بخوره. دیگه نه دیگه باز آدم که در بیرون نان خورد، نان بسیار زیاد غذاهای بیرون که هست کدام مواد داره که چاق میکنه آدم. باز یکی از عادت میکنه آدم که دفعه عادت کرد نان بیرون خورد، باز نان بیرون دیگه عادت میکنی میگه همیشه بخورم تنبل باز هم قسم مزه میده دون آدم میگی که چیز خانه مزه نمیده، میگی زود بریم امورا باید بریم. مثل من که بودم چیز میکردم چی میگه یک وقت بوریدو میخوردم، همیشه بوریدو میخوردم هر روز بوریدو میخوردم، باز عادت شده بودم. باز این عادت ما پس پوست کردم، گفتم که دیگه همیشه که باز خوردن باز بخصوص بوریدو بسیار زیاد دیگه امره میشه باز کنیم نمیجون. بله. یک چتنی کردیم دور از دل دوستا دیگه، انشالله بخیر باز برشان میبانم طرز تهیه چتنی را دیگه. چتنی خوش کردیم. خوب یک چتنی خوبش کردیم، روزی ها کم کرده بودم. میتونیم دیگه دوستای عزیز دیگه من تو گپا شکر و دیگه کنه چیپس هم ماده هسته دیگه شیگه پاسته چکنی هم نیجسته یکان تو چکنی میگه دخترم همونجا خود انداخته همونجا سعی کنین که نام خدا که اگر خمچیت میزنه کارای میکنه که ایران میبونی بسیار شوق شدم، بسیار زیاد اصلا نمیمانه اکثر خدا بسیار زیاد شوق شده سعی کنید زیاد شوق شده اون همونجا هسته تو چه قصا میزنه کارای میکنه خدایش باشه. خب چی کردی؟ ما دیگه همتون منتظر هستم که چیپس ها سرخ شد دیگه دورش سرخ شد. من همیشه چیپس یک سرخ میکنم. یگان تو میگه که اول شمشیرهای مینا میگه که چطور چیپس از پیش تو توتن همیشه
ما باز اقسام میکنم که چیپس وقتی که یک ذره کمی خود در روغن میگیره ما باز یک کمک نمک اضافه میکنم. یک دونه اجازه است بخورم؟ نه میتونم بگیریم. یک دانه البته. یک کمک نمک اقسام اضافه میکنم. هم خوبش سرخ میشه. اما تو یک قسم روغن زیاد به خود نمیگیره. خب بخیر. یک تو این چیپس نیست شاخو بزد. ای مزموعه. بخیر. نخون توش خودم پیشی که پخته کنیم خلاص شد. نه دیگه. خودت خوب است میتونی که بخوری. ما باز یک عادت دارم وقتی که یک چیز پخته کنم بیان پخته کردن خوردن نمیتونم اصلا. های دوستای عزیز دیگه عمق یک برای دوستای عزیز گفتم تک نبرن یک دفعه یا یکان بلاگ بگیریم تا که نان ما تیار میشه باز نشانشان میتیم نانم. بخیر باز انشالله برنامه بعدی باز یکان غذای بسیار خوبشه که شما از اون مستفید شوین براتون آماده میکنیم باز بخیر. به خاطر در چند روز بسیار زیاد مصروف هستیم از اون خاطر نتونستیم که یکان ویدیوی غذا را جور کنیم. بله دیگه بخیر این مصروفیت های ما کم شود باز انشالله بخیر. برای دوستای عزیز یکان ویدیو هم میمانیم. با نانکا رو میکشی؟ دیگه نانا رو بکش خیلی دیگه دیگه خلاص کردین؟ دیگه بخیر خلاص شد باش که گازم گرد کنم. چه چیپس کردی با خدا عجب چیپس کردی. اینه دیگه باش خیرم بندازم کار سر دستت جوان نشه. نه انشالله که ولم که یک چیپس خوب من نخورده بودم تو دراز خوب بسیار مزدارم تو قاق آمدم. امروز از امو چیز شسته یک ماشینک دارن امروز از که بکنی زیاد خوبش میاد. خیلی مقبول است. زیادتر وقت که اتو چیپس یعنی دمی دیزاینش زیادتر دارسی ها میخوریم نه؟ اینا محصولات آفرین یکان ختم هم هست. بخدم نتخوردیم دیگه یکان ختم هست. ختم دیگه نبردم. قصه شکلن یکی چیز هم داره که میگن چیپس ختم. اینه شنیدیم چیپس ختم که یکان تا بروتایش دراز میبره باز میگه بروتای از این چیپس ختم. وای خدایا اینه برده یک مرچ سرخ هم زدم که چیپس ختم یادت بیا. خب اینه دیگه چیپس آماده است دیگه ما این نوش جان میکنیم میشه. انشالله باز بخیر در برنامه بعدی میبینیم دیگه. چینل ما رو سابسکرایب کنین لایک کنین که ما یک کمک پیشرفت کنیم باز برای شما بسیار چیزای خوبش کانتنت‌های خوبش دوستای عزیز شما را به خداوند یکتا میسپاریم. انشالله بخیر میبینیم دفعه بعد. خداحافظ همگی شما. بای بای. خداحافظتان.